دوستان عزیز سلام علیکم. امروز 24 январи سال 2026 می باشد. با درخواست و خواهش شما ما از یک جای یک مقدار نیالچه‌های کیوی دسترس کردیم. کیوی اینا بلند بود، ما برای آوردنش آسان شود گفتم بالش رو بریدگی هستیم. کیوی های بقوت هستند، در درون گلدان هستند. نرخش 150 سومانی، 130 دونه هست، بسیار نیست. انم درون عزیز 988 30 59 99 900 00 44 89 به طریق تلفن یا واتساپ مراجعه کنید. مرحمت منه کیوی ما دورگه است. انا نارو مودا فرقش نیست، بستن میگیرد. مرحمت بیاید دهه چورباغی ناحیه ورزاب، دهه چورباغی ناحیه ورزاب. تخمینا 130 تا کیوی است، 150 سومانی، 988 30 59 99 900 00 44 89. مدام میپرسن که شما دستافته دارید؟ دستافته تو همون تاکسی هایی که ناحیه های شما میرد میبریم، در تاکسی میسپاریم، این دستافته ما است. بعد پول تاکسی هاتون رو داده خودتون از ناحیه هاتون هاتون رو دسترس کرده میگیرید. پول تاکسی هاتون رو خودتون میتید، پول تاکسی ناحیه هاتون رو تو تاکسی ما میبریم. منم مرحمت همجوران عزیز کیوی 150 سومانی 130 دونه هست، لیکن یک نازکی دارد که تابستون باید نمیش رو شما تامین کنید. یعنی بخی همین کیوی دویم نم باشد، نشونامه‌اش نهایت نقض میشد. این نشونامه چه خیلی میکند؟ این در یک سال 2 متر میرود. همچون انگور چویلوب میشود، یعنی اینکه حوازه میگویند چویلوب، حوازه، اولنگ هم خیلی میبرد. در نزد درخت نگر در تنی درخت هم پیچیده میرود. انا هم دوران عزیز مرحمت کیوی مراجعه کنید.